جای شروع دارم ببینم میدونی من مریم خوبیه جای شروع دارم ببینم میدونی من چرا به شیشه تکیه ندید به شیشه تکیه ندید الان که زشت کردیم بریم بریم چرا خود میخوای سه تا بگیری؟ اینو میخوای؟ خیلی بلنده. نوبتی سفید بگیر. آره نگاه کن دیگه نمیشه دور دیگه الان البته یه دونه این صفحه
خلیلا خیلی خوب دارم ضرر میکنه اینا اونا هم که همش دید همش تخصیل داشت اینجا جیب هم میزنم اون دنا داشت نداشت اونو بیا تو نگاه کنی من پولی بابا نویل بدم یک ساله آره میلا منو میلا واقعا؟ لوازم بابا نوئل دیگه لوازم بابا نوئل فروشه جان اونا 130 کوچیک بزرگ داره یا همش من میرم تو کنکله کنکله الکی برخورد 150 هوایی دو چه خوبه اینا یک 550 جمعیت میبره دیگه آدم چیزی تو قایمه
دست بابا نوئل از اون بالا اومده داره کادوشو دوربین موبایل آموش عزیزان عکس ممنونم. برای عکاسی اینجا جمع نشین لطفا. از این صادقانه تر نمیتونیم بریم. فریاب مارا بچه‌ها بیاین دخترم. یه بابا بام بشی. بیا ببینم. دقیقه من بیا بابا چی شد؟ اینجا هادی بیا هادی بیا کجا بری؟ یه لحظه آقایون یه لحظه استقامت کنه یه لحظه مریم
زفتی نه دست دقیقه برای نیست نمیدونم برای کیو این کرمه سفید شما باش سفید قیافه‌ام قشنگه. بیا. چیکار کنیم کجا بریم اونجا دوباره از آره این الان با هیچی دقیقا